خیالی فصل 3 پارت 2. و البته یک جیب مخفی ته کوله پشتیم تعبیه کرده بودم که توش ماریجوانا قایم کنم. همون جیبی که آقای پرایس کشف کرده بود. آره، من داشتم دروغ میگفتم و همونطور که آقای پرایس وعده داده بود بخشش و لطافتی در کار نبود. چند ساعت بعد مثل هر بچه 13 ساله‌ای که کتبسته پشت ماشین پلیس نشسته فکر کردم زندگیم تموم شد و یه جورایی درست فکر کردم. پدر و مادرم من رو توی اتاقم قرنطینه کردن. برای یک باز زمانی نامعلوم مجبورم کردن بی خیال رفیقام بشم. حالا که از مدرسه اخراج شده بودم باید تا آخر سال با معلم سرخونه درس میخوندم. مامانم مجبورم کرد موهام رو کوتاه کنم و همه تیشرت های مارلین منسون و متالیک های توی کمد لباسام رو انداخت دور که برای یک نوجوان در اون زمان به منزله محکومیت به مرگ توسط خزوخیلی بود. پدرم هر روز صبح من رو با خودش به شرکت می برد تا ساعتهای متمادی فایل‌های رو بایگانی کنم. وقتی معلم سرخونه بازی تموم شد من رو در یک مدرسه مسیحی خصوصی ثبت نام کردن که خب همونطور که میدونید حدس بزنید خیلی نتونستم خودم رو باهاش وفق بدم. و درست وقتی که دوران محکومیتم داشت تموم می شد و تکالیفم رو به موقع تحویل می دادم و ارزش‌های مسیحیت رو یاد گرفته بودم پدر و مادرم تصمیم گرفتن از هم جدا بشن. دارم اینها رو بهتون میگم که نشونتون بدم دوران نوجوانی و بلوغ من چجوری از بین رفته بود. در عرض 9 ماه همه دوستام حقوق قانونی و خانوادم رو از دست دادم. مشاور اون دورانم بعدها بهم گفت که این یک بگاه رفتن روانخراش واقعی بوده و من داشتم طی دهه بعدش اون رو ترمیم می کردم و سعی می کردم کمتر یک عوضی خودخواه و خودمحور باشم. مشکل زندگی من توی خونه همه اون چیزهایی که گفته شد و کارهایی که انجام شد نبود، بلکه همه اون چیزهایی بود که باید گفته میشد و انجام میشد ولی نشد. خانواده من همیشه از حرف زدن و جواب دادن به من تفره میرفتن. اینجوری بهت بگم که وارون بافت چجوری پول در میاره یا الکسس تگزاس چجوری میکنه. اینها هم همینقدر حرفه‌ای جلوی بحث و مذاکره رو میگرفتن. یعنی شاید اگر خونمون داشت آتیش میگرفت واکنش اونها نسبت به این مسئله این بود که نه بابا همه چی خوبه، شاید کمی گرم باشه اینجا ولی خیالت راحت باشه همه چی ردیفه. وقتی پدر و مادرم از هم طلاق گرفتن هیچ ظرفی شکسته نشد، هیچ دری کوبیده نشد و هیچ دعوا و بحثی سر اینکه یکیشون با یه یارویی ریخته رو هم سر نگرفت. وقتی که من و برادرم رو خاطر جمع کردن که تقصیر ما نبوده یک جلسه پرسش و پاسخ برگزار کردیم. آره درست خوندینش، در مورد این که قراره در آینده با چه سازماندهی و سیستمی زندگی کنیم. یک قطره اشک هم ریخته نشد، صدایی بلند نشد. تنها حقیقتی که در مورد زندگی عاطفی در حال پاشیدنشون به همون نشون دادن این بود که هیچکی به دیگری خیانت نکرده. خب خدا رو شکر فقط یکم اینجا گرمه ولی واقعا همه چی ردیفه. حالا که تا اینجا اومدی کانال رو سابسکرایب کن، لایک کن و توی کامنت ها بنویس چه کتابی میخوای واسط خونده بشه. پدر و مادر من آدم‌های خوبی هستن. برای هیچ کدوم از این ماجراها اونها رو مقصر نمیدونم. شاید قبلا
آره ولی الان دیگه نه و من خیلی دوستشون دارم. اونها قصه ها و سرگذشت ها و مشکلات خودشون رو داشتن، همونطور که ننه بابای اونها هم داشتن و برو تا آخر. و مثل همه پدر مادرهای دنیا، پدر مادر من هم با نیت بهترین ها البته بعضی از مشکلاتشون رو به من منتقل کردن، همونطور که احتمالاً من هم به بچه هام منتقل خواهم کرد. وقتی به گای روانخراش این چنینی در زندگی برامون اتفاق میفته، به طور ناخودآگاه احساس میکنیم که انگار مشکلاتی داریم که هیچ وقت نمیتونیم حلشون کنیم و این ناتوانی پیش‌فرض برای حل مشکلات باعث میشه که حس کنیم بدبخت و بیچاره هستیم. ولی این باعث یک چیز دیگه هم میشه. اگر مشکلاتی داشته باشیم که حل نشدنی هستن، ناخودآگاهمون به این نتیجه میرسه که ما یا به طرز منحصر به فردی خاص هستیم یا اینکه به طرز منحصر به فردی معیوب، اینکه ما شبیه هیچ آدم دیگه ای نیستیم و قوانین باید برای ما متفاوت باشه. ساده تر بگم، خود محبین میشیم. دردی که در این دوران کشیدم من رو در یک جاده خودمحبینی کشید که بیشتر سالهای بزرگسالی توش جولان میدادم. در حالی که خودمحبینی جیمی در دنیای کسب و کاری خودش رو نشون داده بود، جایی که اون میتونست وانمود کنه یک آدم موفق و خفنه، ولی خودمحبینی من توی روابط خودش رو نشون داد، مخصوصاً با زنها. آسیب‌های روانی که بر من وارد شده بود باعث شده بود در مفاهیمی مثل صمیمیت و پذیرش مشکل داشته باشم. میخواستم به طور افراطی چیزهایی که بر من گذشته بود رو جبران کنم که به خودم ثابت کنم همیشه دوستم دارن و مورد پذیرش قرار میگیرم. در نتیجه شروع کردم به دختربازی و همش دنبال رابطه با زنها بودم، مثل یک معتاد به کوکائین که میپره روی یک آدم برفی ساخته شده از کوکائین. باهاش عشقبازی شیرینی کردم و بعد بدون معطلی خودم رو توش خفه کردم. به یک بازیکن تبدیل شده بودم، یک بازیکن نابالغ، خودخواه و البته گاهی کاریزماتیک و جذاب. قسمت عمده یک دهه از عمر من به روابط سطحی و ناسالم گذشت. اگرچه سکس حال میداد ولی اون چیزی نبود که من تشنش بودم. مورد علاقه بقیه بودم. خاطرم رو میخواستن و برای اولین بار در زندگیم ارزشمند بودم. میل شدیدم به تایید شدن باعث شد عادت خودمحوری و افراط در من ایجاد بشه. خودم رو محق میدونستم که در هر کاری دلم میخواد بکنم، که از اعتماد آدم ها سوء استفاده کنم، که احساسات آدم ها رو نادیده بگیرم و بعد این کارها رو با عذرخواهی و دلایل بیخود توجیه کنم. اگرچه این دوران لحظه های باحال و هیجان انگیز زیادی داشت و من با دخترهای فوق‌العاده‌ای آشنا شدم، ولی همه این مدت زندگیم کم و بیش در و داغون بود. اغلب اوقات بیکار بودم. روی کاناپه دوستهام یا با مامانم زندگی میکردم، بیشتر از اونی که باید الکل مصرف میکردم و رفقای خوبی هم از دست دادم. و وقتی که با دختری که واقعا دوست داشتم ملاقات میکردم، خودمحوریم گند میزد به همه چی. هرچه درد عمیق‌تر باشه، بیشتر در مقابل مشکلاتمون احساس درماندگی میکنیم و در نتیجه خود محقن‌بینی بیشتری رو به کار میگیریم که حضور این مشکلات رو جبران کنیم. این خود محقن‌بینی به یکی از این دو روش خودش رو نشون میده: من خوبم، بقیه ان، پس باید مثل یک استثناء با من رفتار بشه. 2.
من انم بقیه خوب، پس باید مثل یک استثناء با من رفتار بشه. از بیرون طرز فکر متضادی دارن، ولی از درون همون هسته لزج خودخواه رو دارن. در واقع میبینی که آدم‌های خود موهن بین هی بین این دو حالت رفت آمد میکنن، یا بر بام جهان ایستادن یا اینکه جهان روی سرشون خراب شده، بسته به اینکه چه روزی از هفته باشه یا اینکه اون لحظه با اعتیادی که دارن چجوری دارن کنار میاد. بیشتر آدم ها شخصیت هایی مثل جیمی رو به درستی یک خودشیفته پرخاشگر عوضی تشخیص میدن، چون که خود برتربینی متوهم جیمی خیلی پر سر و صداست، ولی چیزی که آدم ها به درستی خود موهن بینی تشخیص نمیدن شخصیت هاییه که مدام خودشون رو خار، عاجز و بی ارزش میپندارن. اینکه هر چیزی در دنیا رو دلیلی بر قربانی بودن خودت تعبیر کنی به اندازه طرز فکر مخالفش خودخواهی میطلبه. این طرز فکر که مشکلات حل نشدنی داری به همون اندازه انرژی و توهم خود مهم پنداری میطلبه که معتقد باشی در زندگی و رفتارت هیچ مشکلی نداری. حقیقت اینه که هیچ چیزی به اسم مشکل شخصی وجود نداره. اگر مشکلی داری به احتمال خیلی زیاد میلیون ها آدم دیگه اون مشکل رو داشتن، الان دارن یا این که در آینده قراره داشته باشن. حتی شاید چند تا از این آدم ها رو خودتون هم بشناسید. این قضیه مشکل رو کم ارزش نمی‌کنه یا به این معنا نیست که نباید درد داشته باشه. معنیش این هم نیست که شما در برخی موارد قربانی یک سری داستان‌ها نیستید. تنها معانیش اینه که شما استثناء نیستید. معمولاً رسیدن به این بصیرت که شما و مشکلاتتون همیشه استثناء یا برتری در شدت یا رنج ناشی از اون مشکلات ندارید، اولین و مهمترین قدم در مسیر حل کردنشونه. ولی به دلایلی به نظر میرسه که این روزها آدمهای بیشتری به ویژه جوانها این اصل رو فراموش میکنن. مدرسه ها و استادهای دانشگاه میگن سطح تحمل و انعطاف پذیری عاطفی دانشجوها پایین اومده و درخواست های خودخواهانشون بیشتر از قبل شده. مد شده که کتابی از برنامه درسی حذف بشه صرفاً به این دلیل که حال چند نفر رو بد کرده. مشاوره های مدرسه ها میگن که این روزها دانش آموزان سر قضیه های بسیار پیش پا افتاده و معمولی در مدرسه مثل بحث با یک هم اتاقی یا گرفتن نمره پایین دچار پریشانی و درماندگی عاطفی میشن. عجیبه که در این عصر همه به همدیگه وصلن. خود محبینی به بالاترین حد خودش رسیده. انگار یه چیزی در مورد تکنولوژی هست که باعث میشه نقطه ضعف‌ها و ناامنی‌های شخصیتمون به مرز جنون برسه. هرچه بیشتر آزادی ابراز خیشتن بهمون داده میشه، بیشتر میخوایم از زیر بار سر و کله زدن با کسانی که ایده های مخالف دارن یا باعث ناراحتی ما میشن در بریم. هرچه بیشتر در معرض دیدگاه های مخالف قرار میگیریم، بیشتر از وجود اون دیدگاه ها آزرده خاطر میشیم. هرچه زندگیمون راحت‌تر و گل و بلبل‌تر میشه، بیشتر حق خودمون میدونیم که حتی بهتر از اینی که هست بشه. حالا که تا اینجا اومدی، کانال رو سابسکرایب کن، لایک کن و توی کامنت ها بنویس که چه کتابی میخوای با صدای من برات خونده بشه و این کانال رو با دوستانت به اشتراک بذار لطفاً. مزایای اینترنت و شبکه‌های اجتماعی بر کسی پوشیده نیست. از خیلی جهات ما در بهترین دوران
ممکنه زندگی میکنیم، ولی شاید این تکنولوژی ها دارن اثرات جانبی ناخواسته روی ما میذارن. شاید همون تکنولوژی هایی که ابزار رهایی و آموزش برای خیلی ها هستند همزمان دارن حس خودمخ‌بینی آدم ها رو بیشتر از همیشه میکنن. ظلم، استثناء مداری. بیشتر ما آدم ها در اغلب کارهایی که انجام میدیم متوسط هستیم. حتی اگر در یک کار استثنایی باشی، به احتمال زیاد در بقیه چیزها متوسط و یا حتی پایین تر از متوسط هستی. ماهیت زندگی همینه. عالی شدن در چیزی مستلزم اینه که براش کلی وقت و انرژی بذاری و از اونجایی که هممون مقادیر محدودی زمان و انرژی داریم، عده کمی از ما میتونه واقعا در بیشتر از یک چیز استثنایی بشه. در نتیجه میتونیم بگیم که از لحاظ آماری غیر ممکن که یک آدم بتونه در همه حوزه‌های زندگیش یا حتی بیشترشون عملکردی خارق‌العاده از خودش نشون بده. تاجرهای خفن اغلب توی زندگی خانوادگیشون ریدن. ورزشگاه‌های خارق‌العاده اغلب به اندازه حلزونی که سکته مغزی کرده باشه احمق و سطحی هستند. سلبریتی های زیادی هستند که احتمالاً به اندازه همه اون هوادارانی که حرکت های ریز و درشتشون رو دنبال میکنن هیچ ایده‌ای در مورد زندگی ندارن. هممون معمولاً آدم های خیلی متوسطی هستیم، ولی این اکستریوم ها هستند که مورد توجه قرار میگیرن. یه جورایی هممون این رو میدونیم، ولی به ندرت در موردشون فکر میکنیم و احتمالاً هیچ وقت در مورد اینکه چرا این قضیه میتونه این مشکل به حساب بیاد بحث نمیکنیم. اینترنت داشتن، گوگل، اینستاگرام، یوتیوب، تلگرام و دسترسی به بیشتر از 400 شبکه تلویزیون و ماهواره‌ای خیلی چیز خفن و باحالیه، ولی توجه ما محدوده. عمرن نمیتونن همه جذر و مد اطلاعاتی که هر لحظه از ما میگذره رو پردازش کنیم. در نتیجه تنها 0 1 هایی که توجه ما رو به خودشون جلب میکنن همون برش های اطلاعاتی هستن که استثنایی یا خارق العاده هستن. یعنی همون هایی که توی درصد 99.999 هستند. هر روز ما در معرض سیلاب خارق العاده ها قرار میگیریم. بهترین ها، بدترین ها، خفنترین حرکت های بدنی، خنده‌دارترین جوک ها، ناراحت کننده ترین خبرها، ترسناک ترین تهدیدها، یک ریز و بیوقفه. زندگی این روزهای ما پر شده از اطلاعاتی در مورد دو سر انتهای نمودار زنگوله‌ای تجربه انسانی، چون در کسب و کار رسانه این چیزیه که چشمها رو به دنبال خودش میکشه و پول تو چیزیه که چشمها رو به دنبال خودش میکشه. خلاصه کلام همینه و اینکه در حالی که بیشتر زندگی توی اون قسمت ملال‌آور میانی میگذره، بیشتر زندگی غیر خارق العاده است. بیشتر زندگی متوسط میگذره. این سیل از خارق العاده ها ما رو قانع کرده که باور کنیم خارق العاده بودن نرمال جدیده و از اونجایی که بیشترمون اغلب اوقات کاملا متوسط هستیم، سیلاب اطلاعات خارق العاده و استثنایی ما رو در گردابی پر از سرخوردگی، نابسندگی و یأس فرو میبره، چون پرواضحه که ما یه جورایی به اندازه کافی خوب نیستیم. در نتیجه بیشتر و بیشتر نیاز پیدا می‌کنیم که با خود مخم‌بینی و اعتیاد این قضیه رو جبران کنیم.
با تنها روشی که بلدیم با این قضیه کنار میایم، یا از طریق خود بزرگ بینی یا دیگران بزرگ بینی. بعضی هامون این کار رو با تحریزی روش هایی برای خیلی سریع پولدار شدن انجام میدیم. بعضی ها هم کار و زندگی رو ول میکنن که برن اونور آفریقا تا بچه های فقیر رو از گشنگی نجات بدن. یک عده هم با خرخونی و بردن همه جایزه های علمی این کار رو میکنن. بعضی ها هم یک مدرسه رو با گوله میارن پایین و عده‌ای هم هستن با هر موجودی که بتونه حرف بزنه و نفس بکشه میخوابن و این به همون فرهنگ در حال رشد خود محکم بینی که قبلا در موردش براتون گفتم ربط داره. همه نسل جدید رو به خاطر این تغییر یهویی فرهنگی مقصر میدونن، ولی خب احتمال زیاد دلیلش اینه که نسل جدید بیشتر از همه گوشی به دسته و در معرض دید. در واقع تمایل به خود محکم بینی رو میشه در همه سطوح جامعه دید و من معتقدم که این قضیه به استثناء مداری ناشی از رسانه‌های جمعی مربوط میشه. مشکل اینجاست که شیوع تکنولوژی و تبلیغات توده‌ای داره انتظارات آدم‌ها از خودشون رو به گا میده. سیل خارق‌العاده ها باعث میشه حس آدم‌ها در مورد خودشون بدتر بشه و احساس نیاز بکنن به اینکه خارق‌العاده تر باشن، افرادی تر باشن، بیشتر دیده بشن و یا حتی بیشتر مهم باشن. ادبیات این کتاب به همین صورته که خونده میشه، چون نویسنده و خواننده هر دو این نظر رو داشتن که این کتاب با ادبیات نویسنده نوشته بشه و خونده بشه. وقتی که جوانتر بودم نقطه ضعف هام در زمینه صمیمیت و عشق توسط همه باورهای احمقانه‌ای که در فرهنگ عام شایع بود بدتر و بدتر شد و همون باورها هنوز هم در حال شیوع هستند. برای اینکه پسر باحالی باشی باید مثل یک ستاره راک پارتی کنی. برای اینکه مورد احترام واقع بشی باید توسط زنها مورد تحسین قرار بگیری. سکس ارزشمندترین چیزیه که یک مرد میتونه بهش دست پیدا کنه و برای دستیابی بهش میارزه که هر چیزی از جمله شأن و منزلت خودت رو فدا کنی. این جریان مداوم از اطلاعات غیر واقع گرایانه در رسانه ها روی حس خودکمبینی ما دست میذاره و روی اون آوار میشه. ما رو بیش از حد در معرض استانداردهای غیر واقع گرایانه قرار میده. استانداردهایی که هرچه دست و پا بزنیم نمیتونیم بهشون برسیم و پا به پاشون پیش بریم. نه تنها حس میکنیم در مقابل مشکلات حل نشدنی قرار گرفتیم، بلکه حس بازنده بودن هم به همون دست میده، چون یک سرچ ساده گوگل بهتون هزاران نفر رو نشون میده که اون مشکلات رو ندارن. تکنولوژی مشکلات اقتصادی کهنه رو حل کرده و به جاش مشکلات روانی جدیدی برامون آورده. اینترنت نه تنها اطلاعات رو اوپن سورس کرده، بلکه نقطه ضعف‌ها، خود تردیدی و سرفکندگی رو هم اوپن سورس کرده. ولی اگر قرار نیست استثنایی یا خارق‌العاده باشیم، پس هدف چیه؟ اینکه باور داشته باشی سرنوشت همه جوری رقم خورده که کار خارق‌العاده‌ای در زندگیمون انجام بدیم به یک بخش پذیرفته شده از فرهنگ امروزی تبدیل شده. سلبریتی ها اینجوری میگن، بزرگان دنیای کسب و کار اینجوری میگن، سیاستمداران میگن، حتی آپرا وینفری هم میگه. پس باید درست باشه.
هر کدوممون میتونیم خارق العاده باشیم، هممون شایسته عالی بودن هستیم. این حقیقت که خود این پیام به خودی خود متناقضه، خب اگه همه خارق العاده باشن، طبق تعریف هیچ کس خارق العاده نخواهد بود. از چشم خیلی ها دور میمونه و به جای اینکه از خودمون سوال کنیم که ما واقعا شایسته چی هستیم و شایسته چی نیستیم، این پیام رو با ولع میگیریم و باز هم بیشتر میخوایم. متوسط بودن به استاندارد جدیدی برای شکست تبدیل شده. بدترین چیزی که میتونی باشی اینه که وسط گله باشی، وسط نمودار زنگوله‌ای. وقتی استاندارد موفقیت در یک فرهنگ اینه که خارق العاده باشی، پس بهتره که در دو سر انتهای زنگوله باشی، چون اونجا حداقل هنوز استثنایی هستی و شایسته توجه. خیلی از آدم ها این استراتژی رو انتخاب میکنن، به همه ثابت کنن که بدبخت‌ترین، مظلوم‌ترین یا قربانی ترین آدم روی زمین هستن. خیلی از آدم ها نمیخوان بپذیرن که متوسط هستن، چون فکر میکنن که این رو بپذیرن دیگه هیچ وقت دستاورد خفنی در زندگی نخواهند داشت و زندگیشون بی‌معنی و بی‌ارزش خواهد شد. این طرز تفکر میتونه خطرناک باشه. وقتی بپذیری که زندگی فقط زمانی ارزشمنده که خارق العاده، قابل توجه و عالی باشه، یعنی این حقیقت رو پذیرفتی که بیشتر جمعیت روی کره زمین از جمله خودت ریدن و پشیزی نمیارزن و این دیدگاه میتونه خیلی خطرناک باشه، هم برای خودت و هم برای دیگران. اندک آدم هایی که در حوزه خارق العاده میشن به خاطر اینکه باور دارن خارق العاده هستن اینجوری نمیشن. برعکس، اونها خفن میشن چون روی بهتر شدن قفلی میزنن و این قفلی روی بهتر شدن از یک باور بنیادی ریشه داره که اونها یه جورایی اونقدرها هم عالی نیستن. این ضد محکم بینیه. آدم هایی که توی یک حوزه خارق العاده هستن خارق العاده میشن چون میفهمن که خارق العاده نیستن، متوسط هستن و هنوز جا داره که خیلی بهتر بشن. همه این هر آدمی میتونه خارق العاده باشه و به درجات عالی برسه. فقط حس خود مهم پنداریتون رو ارضا میکنه. این پیام رو وقتی قورت میدین مزه خوبی میده، ولی در واقعیت فقط کالری های تو خالی هستن که از لحاظ روانی شما رو چاق و فربه میکنن. مسیر سلامت روان درست مثل سلامت جسمانی از خوردن سبزیجات رژیمیتون میگذره که یعنی پذیرش حقایق ملال‌آور و بی‌نمک زندگی. حقیقت‌هایی مثل کارهایی که میکنی آنچنان در کلیت قضیه تأثیری نداره یا قسمت عمده زندگیت قرار حوصله سربر پیش بره و چیز قابل توجهی ازش در نیاد و این قضیه اوکیه. این رژیم سبزیجات اوایل اصلا مزه خوبی نمیده، خیلی هم بدمزه است، اونقدر که هی ازش تفره میرید، ولی بعد از اینکه هضم میشه بدنتون که بیدار میشه احساس سرزندگی و قدرت بیشتری میکنید. به هر حال اون فشار و بار همیشگی، اینکه چیز خفنی بشید، اینکه ستاره بعدی شما باشید، از روی دوش شما برداشته میشه. استرس و اضطراب ناشی از اینکه همیشه ناکافی هستید و مدام نیاز دارید که خودتون رو ثابت کنید از بین میره. درک و پذیرش هستی معمولیتون به شما این حس رهایی رو میده تا به دستاوردی که واقعاً آرزوش رو دارید نایل بشید.
بدون اینکه خودتون رو قضاوت کنید یا انتظارات عجیب و غریبی داشته باشید. برای تجربیات ابتدایی زندگی ارزش خاصی قائل میشید. لذت یک دوستی ساده، خلق کردن چیزی، کمک کردن به کسی که نیاز به کمک داره، مطالعه یک کتاب خوب، خندیدن با کسی که بهش اهمیت میدین. به نظر حوصله سربر میاد، نه؟ خب چون این چیزها معمولی هستند، ولی شاید دلیلی داره که معمولی هستند، چون چیزهایی هستند که حقیقتاً اهمیت دارند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.